دخترک فهمید که ای زن اصلا انسان نیست. مویای زن هر لحظه میریخت و با هر قدمش صدای شکستن استخوان شنیده میشد. دختر از ترس اشکش زده بود، اما چتریش ناخودآگاه هر لحظه بالاتر میرفت. زن ناگهان قدش غیر عادی بلند شد. دختر از ترس توان نفس کشیدن نداشت. صحنه‌ای که پیش چشمایش بود واقعاً وحشتناک بود. نفس میزد و سعی میکرد آرام شود. با صدای لرزان گفت مادر کمکم کو. اما یک لحظه بی توجه به خطر وانمود کرد که چیزی ندیده. در همین وقت صدای پای سنگین و نامنظم هیولا از پشت سرش بلند شد. هر قدم نزدیکتر و ترسناکتر. هیولا با فریاد گوشخراشی لنگ به طرفش آمد. دختر با تمام توان دوید و خود به دکانی که نزدیک بود رسید. صاحب دکان متوجه اوضاع شد و به بیرون دوید. دختر از ترس پشت سرش پنهان شد، اما مرد هیچ نشانه‌ای از ترس نداشت. وقتی هیولا رو دید، با آرامش آینکش از چشمش کشید. در همون لحظه هیولا از اونجا گریخت. مرد نگهبان و محافظ او سرزمین بود. او فکر میکرد همه چیز تمام شده، اما نمیفهمید که ماجرا تازه شروع شده، چون هیولا قربانی جدیدی پیدا کرده بود.